او دختر خیلی شد خاله؟ داشتیم داشت پس خانه یکی در بیرون رفتم. خب چند ساله هستی دختر جان یک نگفتی؟ 16 ساله هستم خاله جان. 16 هستی؟ آره. نه خدای قد اندامک میبینیم از من قد کتا معلوم میشی. بچه حالا آمدن طلبوری پیشتر تو کدوم بیگانه را بگیری کسی را که نشناسیم به قیمت برای جان در خانهشان در بگیری اون خوب است یا یک از خودم است بیگانه خانه نیستن خوب و بعدشان هم شناسیم که کی هستن چی نیستن دیگه تو بسیار مرا دیگه جگر مخون زمین رقم قد که دخ بیگانه خوب است مادر تو؟ آه پلیس و توی موی نقد خیزن ما خلقو که کی هستم بیبی جان ما خب قصد نکردم با فکر بکنم ما دست مقتل خیر از بچه خیر از بیبیت از کلان است هیچ گپ نیست بچه معدل نمیدم خب صحیح بشناسیش مسجد گرم گداست که قرار قصه گاهش است خوب از به نظر ما که امو دخترکم چی شد ولی دمی راحت شد که از مادر رو بشناسیش که ما از او قرفت آمد داشتیم راحت نشیده یا خدمتگار از یا نیستی توی که تازی سر گفته اومدی همین کلمه خدمتکار رو پس کردانه میفهمید تو معناش چی معناست؟ حال خونه اون خانه نمیتن در خوبیت تو کار گفتم میکنی اینجا به خوبیت گذشته رو بیار در روی باز بگو به خوبیت گفتم سمیرا حال ما به خاطر گفتم که توی کمک کنم مغزت کار کنم عقلت کار کنم انا خب ما بازم تصمیم کلانا کار نگی شاید امیر معلوم خودش خوش کرده باشه نه خب کار نگرفتیم خویانی یک گفتم که تو نه یعنی که خوراک شد بود همیشه شاید نفر پیدا شده بودم بگیره حالا خیال بردفتم ما امیر خوش کرده مادرم چون امیر میگیریم چرا سمیرا تو خلقت تنگ است گرفته هستی چیزی نه اما تو خیلی بابا میگه آدم میگه اشتباه میکنه که آدم اسم کلانو میگیره نه مثلا کلاناست میگه زن کوچه باش زن بچه نباش حالا تو خوش باش که سن کلان گرفتی قدری تا میفهمه میگه ما که دوست شدیم ما تویم برایال ما که گرفتیم کدام خوبیش ندیدیم نه چقدر قدرت داره چقدر دوست داره نه یک مثلا ما کلاناست میگه که زن طلاق سنگ بده زن مرده را زن بده او زنش مرده قدرت رو دو چند میفهمه بخاطر که خدای نکرده تو چیز نشه من متوجه هستم که چقدر دوست داره خود تو اندکلند شدی هر حرکت از او برای تو بد معلوم میشه خب دیگه شاید اما تو باشه نمیفهمم حالا چی شده چرا که ازش لگیر شدی تو خب هر طرف آدم میشینه هر طرف گپ میشنه چرا سن کلانه گرفتی چرا کدام عیب داشتی کدام
گپ دیگه با خود قصه گپ کس نباش. خود تو مجبور بودی که یک نفر که زنش مرده باشه یا زنش طلاق شده باشه بگیری، به خاطر که خودت خو یک بار عروسی کردی، شوهرت فوت کرد، حالا خاطر خو بچه مجالت نمیگیره. نمیگرفت. حداقل کمی اینقدر دیدی ریش سفید، ریشو سر سفید شده یک موی سیاه. حالا گناه از این خونیسی خواستگار شد، پدر تو قبول کرد، اما قدر که اگه شوهر تو مجرم است که یا گناهکار است که اما قدر پدرت هم نمقابل تو ظلم کرده. ولی از بخاطر از قسمت بعد خود مینالم نیست، از بخاطر جگر خون است مزینا نیستم. حال تسلیم قسمت باید باشی، تغییرم داده نمیتونی. خسرم خوب آدم است که دوست داره، قدرت هم میفهمه و خوشی دیگه ما که بطور هم زیاد دوست داشته که نمت قدر عزت میداده، از او که تو زیاد دوست داره. آی چی شده که باید که دل من خدا کن دختر نبینه که جگر خون میشه. ای خدا جان، خود دوای ما خوردم. چون که کدام دوا غلط خوردم مقصد. وای دلکا وای دلکا وای. چرا مادر؟ هیچ بچه هیچ کمکیم دل من گرفته. میدیده؟ آی میدی من گرفته اگه میگیره دیگه. تو بشی ای البته مادر میدید نخواد باشه، قلوب باشه، چرا نمیفهم دکترها میگه بسیار تکلیف های دیگه هم پیدا کردی. چی تکلیف های دیگه؟ چیز نمیفهم، میگه زوام داری پیدا کردی. ایچ پای لیری؟ اونمونه خیلی نمیفهم چرا. نه قربان دستای نکن بس چرا مادر؟ دوایشو میخورم. من چطور میشم اگر دفعه سوخت میکنه سر میدیم. تو مرد چیزی خونه خوردی؟ بی مرچ از کجا پریز است، مرچ کجا میخورم بچه. خیر مادر چرا یک رقم تکلیفا رو پیدا نگفتم که مریض بودم، بعد تو نگفتم دیگه. گفتم که این تکلیفا رو پیدا کنم. خدا نکنه مادر. تو نقل اینجا دی. این دی کلمش اینه. وقت استای درد نکنه. خدا جور کنه مادر بیخی جگر. تو نبیدی بازم میتونم پیدا میشیدم سر واده. تو جگر کنی نکن دیگه. خیره اگم نه خب کردم که در سر واده بیم مادر. تا چقدر پناهی درد بکشی. یک ذره لاقت از چی وقت من گشت رایستم چی؟ خب وقت باید میکدی؟ نه با که بگردم اعلام میتونه کمی لاقت خیلی ببین. نه کمی لاقت. دختر بسایی که بیبی که عمر چه رقم است؟ چه رقم تکله بوده منی؟ مادر جان یک برای کواری بودی مادر جان. من که چرا میگم که 4 روز دنیاست، خود تو اینجا گپ نمیفهمی که باز بگم اتنال دلیل میگیری که خلاص. چی رو میگی مادر؟ حال رفتی مادر یا تلفنم گل کردی زنگ میزنه گفتم تلفن بودم با تشویش میشه. بچیم تلفن گل نکردم در خانه از وی چون تن نمیاد، تلفن روشن بود. باز در خانه یک آدم رفتم به سر نمیدازه خراب کردی. ای بچه مرد نهایت نداشتن هیچ. اون خود مادرکش بود دخترم کارزادش 3 نفره. یک بود هزار خنده مادرش یک قاقک مستکه است ببینی پیشش بیشنی دلت نمیشه که از پیش دور بودی. میگم خنده میکنم در مساعد من یک چند قطعه 6 تا قصه کرد نما. خوب کردی. بچه دلم دیگه شبه گمش کو بیخی داریم ترقیده. خوب کردی رفت. من تو خانه را خوش دارم که ساعتم تیر شب فکرم دیگه شبه خانه که فل زمق چشته باشه خشور نمیه. نه خوب کردی. خانه زن مامای مال نباشه. گمش که اونجا که بری بیخی تعمز یکی زفت میکنه یک رقم یکی دیگر رقم. اینجا تو خوب مردم خوب خنده چی باز بیگانه خنه بود که بیگانه تو. خواستگاری چه رقم مثلا یک گلاس چای میکنه پس ما برای تو رقم خانه بیگانه دیگه تو آدم میکنه. خدا من دوزیم اونجا. خیره خوب شد دختر خوب گفت ما که نه تو خود دختره که تو که نه عادت کنه دیگه پایین داشتن نه پیستن ما او رو بیرون من سی ببینه حالا هم تو را میتونه عادت کنه خیلی نصیب قسمت که باشه دیگه اجازه گفتن میتونه دیگه. فردین با خدای جینمی دختر اخلاق سرمانه خوش نخورده. امیر رفتارش سیکو اخلاقش سیکو یک رقم دختر جرتی فرتی که تو و خدایا داو عاجزیش تو جرتی فرتی میگیره. داری کدام کس دیگر اک بریم خواستگاری؟ ندیدیم رقم رفتارش ندیدی؟ چه قاعدت دختر است تو چه منظم فردین جان خانه ما میمان به مریم مامت میکنم نمیکنی بر میمان چای نمیری یک سیاری نمیگیری یک صفحه دبری شوار نمیکنی این صحیح است نمیشیش که یک نفر قصه نمیکرد گپ نمیزد گاهی طرف بودم اگر من کدام چیز میگفتم اونجا خانیم خو میگفت که من تو خوش نیستی
تو کارا رو امیر پشت مریم کس خواستگار بیگانه بیاید تو هم امیر رقم پیششون میشینی خب میخوزی پشت کار بارت میگردی که ببینن دخترها خوب کاریگر است دیگه است معمول مادرم زیر چشم کردم میخید یک اخلاقش یک دماغی یک دماغی ما ازم زیر چشم دیدم که امیت برخوره بیچاره میخیست میشیش چای پرتو دیگه کو خدمت میکرد گفتم سعی که چی دختر است دخترم تو را میگم جان مادر خود آدم خوب هستن مردم خوب هستن فامیل خوب هستن شناختیم دیدیمشان تو چرا هم تو کارا میکنی؟ هیچ قاید تو گپ مرا بگفتم نکردی چیکار کنم مادر؟ حال بالام شنیدم میتون بخوای بگیره ببره توی کنید بری بخوای به پشت بخت روز تا کی در خانه بشینی گاه یک میگن نه دختر فلانی نه در خانمون ببین تو همسایه چی میگه؟ هیچ کسی چی نمیگه مادر. ما را خود چیزی نمیگه صدا جنگشون رو نمیشنوی شاید تو بزن نموزی بان بگی پشت سر که دروازه شار میگه بستمش دانی مردم نیخ بان بگی هر چی بگی سرت مادرت مردم خوب خدای سکوی مامای نگرفت چه مامان خانه رفته گرفته خو جوان خوش و خوب آرام نیستن بچه سعی کن مامان مقایسه میکنی مادر جان حال تو گیسه که بچه میگه چی از میگه بچه باشی و از کوچه نباشی که طولی نامت مکل هستش زنی کوچه باشه زنی بچه نه خانال تو اگه کدام بچه کاکلی باشه کدام خوب باشه مقبول باشه بگیری که چندان کاری نباشه یا خب ما معلوم است چی رقم مردم هستن گرنگ مردم هستن بچه مادر جان گفتم بهترین آدم دنیا هم که باشن وقتی دل من نشه من دوست نداشته باشم چه قسم امور بگیرم چه قسم طرف از همون سهیل کنم حداقل آدم کسر بگیره که طرف از همون دیده خب بتونه خود دیگه ما تسلیم داریم بریم آرزو جان ما دلم نمیشه کجا میری؟ عادت کردیم که خب باید بریم دیگه به نظر خانه همه او باید شاید بریم تا خانه جور میشه باز قسمت بود که ما یک جای میریم مگه نبودی نمیجام خانه خودت از به خدا سمیرا جان تو بیخی مثل خوارم هستی من این طرفه که نمیکنم که خوشیم هستی مثل یک دوستم مثل یک خوارخونده هستی حالا اگه این گپ در دل ما باشه که من تو رو خوشیم فکر کنم نمیفهم آرزو حالا من تو رو مثل رسم فکر نمیکنم حالا ما قسم مثل دوست مثل خوارخونده مثل یک امراض فکر میکنم تو دیگه خب باید بریم دیگه هر چیز میگرم اگه میگی که من بهش پدر جانم گپ بزنم همیشه باشه خوشم نیست دیگه که من اینجا باشم کی خوش نیست؟ یعنی میگه مردم شاید خوش نباشه مردم به زندگی تو چی سمیرا که مردم خوش نباشه که تو اینجا باشی اینجا خانه خودت هستک احساس بیگانگی نکن بیاز ما مادرم تناسیم شما باشین من دق نمیارم نه خصوصا از مامم را عادت کردیم دیگه خال مجبور هستیم بریم خانه همه و باید شاید بریم من خب میفهم کجا خوشت نمیه مشکل داری جگرت خون میشه این همیجا باش ببینیم که قسمت چی میکنه خانه بزودی جور میشه کل ما خواد رفتیم تو وقت نه حالا بریم خانه میفهمی چقدر دیر میشه که ما اینجا هستیم پیش از عروسی که آمده بودیم خیلی کستی دی چی گپ هستن بریم یک دفعه اونجا یک سر بزنیم مادرم خودش خواسته که ما تنها نباشیم موبای جان هسته که نه خسرم هسته در خانه ما مرد است ما تو هستیم تشویش هیچ چیز را نداریم نه حال شما عروسی کردین و باید خواهم بخواه نخواه می باشم اینجا دیگه ما مجبور هستیم بریم باز از خاطر خورم گپ میزنی خالم کلتان بر من نور چشم هستین کلتان اولاد هستین نکام تو کینه نگیوی دنیا دو روز است بچه عالم باید این نباشه خوارت است هم خونت است چرا شق میکنی از او که از خوش اول شدیدی که در اطراف خوی بوی اطراف گرفته و امتقال مغالی و تن خویی تو نمیفهمی مردم هم که در اطراف کلان چه کلشی نمیتون خویی میباشه یکی او سبیل مانده یک قمرچ میخوره حدیث که مرچ میخوره و خوارت میگی نمیترس مرچ تن که پیشونی که نمیتون ترش پشت از او نگرد اونم از این بخاطر نمیمانه خوارت پایکت نمیمانه دختر میگوزک بخی بیا کینه دل میره گفته تا خورد نمیه ما دیگه نمیمانم تو این اگه خورد دوزاری میای یک گوزک بخی بیا موجه عالمو اولاد پدرم از خورم از همون مرا چی گفته من اون رو چی گفتی که من کینه بگیرم در بین ما کدام گپم نشده کدام کشیدگی هم نشده که من پای خود از بگیر مادر خب میبینی که من تنها صورت هستم از این خانه شور خورده نمیتونم همین شور بخوری یک چیزت نه یک چیزت گم میشه دوزی میشه برای خدا خورم خانه شویش از زندگیش از جایش از اولاداش است از من خود تیت دانه شد رفت دیگه یک خودم که اگه دروازه من قلف کنم بخیزم برایم بیایم جای از جولا نه چیز نمیمانه حلاش گپ دوزی میکنه حلاش گپ خورم از اولاد پدرم من چی گفتیم
به خدا مرخ میگه باشه یک ماماش بیاید مثلا کی بیاید یک 4 نفر بشینه چرا نمیتونی مثلا واسه که دختر زن خوب یافت نمیشه واسه که فامیل خوب یافت نمیشه دخترم صدقه سرت مثلا خردادیم صدقه سرت از در خدمت سر کدامش میگیری اینطورا میگفتن ها خب یا خیر باش دیگه مام رفتم قرار 6 ساعتم تیر شده دخترکم خوب کتی مادر کرده بود مادرش هم میانزام میگفت نرو بیشی گفتم نه میرم دیگه خانه دارم جای دارم دخترم تنهاست اونجا گفتم کاش که ترا میبریم ساعت تام تیر میشد من تو گفتم مرا بر خونه بردی دیگه رفتی در خانه تنها نمام نه دیگه که رفتم بازی را میبرم تا که تنها مسکینه در خانه لا میکنی ببرش یک خب من گفتم بخیر چند دقیقه میریم میشینیم پس میخیزیم اونجا که رفتم ساعتم تیر شد 6 قصه کرد بیخی یاد رفت چیز فردین نمیبردی به خدا آسانات برد فردین داینا من فردین خودش شل شد که میره بازی تو فردین یک کاری اونجا بچه کرد تو بعدی مرا شرمون گمش کو اونجا پنیر و قیماق نمیخوام بیار پنیرش تازه است اینجا از گاوایشون است ما بچه گاو نداره گفت اینجا گفت مردم زیاد گاو داره تازه است اما تو 4 و 5 خورده میرفت خیرها میموندی چطور تیز چالاک هم و تو از جنبه خوبش فکر کن دخترک عاجز بود با حجاب بود علاوه بر ما چای انداخت بر ما نان پیش کرد دیگه این بوره انداخت در قندانی دیگه در چای ما دیگه چی کنه بیچاره دیگه قصه کرد 6 ساعت بود دیگه چی کنه یک جای میره یک چی میکنه حداقل دست پای خی نکرد اگه 4 دونه بیا بیش نکردم قصه کنه من تو نگفتم فردین ما ازی گفتم که آدم یک نفر یک جای میوان رفت یک جای میشینه قسم میکنه خاله ایسای کو من خودم کدام زن کلان نبودم که کت من نشینه که قصه نکنم قدر چت نشد عزت چت یا نشد دم خانه من از این نمیگم از بر ما بود فامیلای خوب بودن خاله من چیز گفتم من از این چیز گفتم نمیتونستم اگه میگفتم اگه من تو خوش نیستی من چم زورت میتکی رقم میکنه که تو زورت میتک خاک زورت میتک من خدا خب میمونی یعنی به گپ زدن مرا همون دختر خوب است و دختر پشت از گپ نزن ازالن حالا تو که کل از کور شل چی بدی داره خود لازم نیست که حتما اون کار باشه شل باشه که شما او قسم مسیر آمدیم ما نه بطنگ نامدیم سالها کتیم باشی همین سیاسر که در خانه بود یک نام برش میکشه مردم چی میکشه مردم؟ چی گفته مردم؟ گپ میزنه مثل دولت من خانه مانده شد اون خانه پخته شد این فلانی شد بود میگه من میگه شما رو خود کس چیزی نمیگیره من مادم مثلا چرا خمونوی نکن بفهمیش بچه بفهمانش من خود زیاد گفتم خاله جون نیسته که ولی مادر خود من سر پلیکای تو باشه میگه نیستی نون تخم چشم مستی بچه خب ما هم خوش دارم که در جای آرام باشی من چی کنم که بلزن داشته باشه تو رو نارام نگاه کنم کجا خبر داری که نمیخواندان در آرام نگاه میکنم مادم اینجا خوشبخت میشم از کجا میفهمی چی تو زنم بری از امون خبر داری از عروس زمون که خوب است بعد است از دل از او کی خبر داره حالا بچه خدا به خدا مسپارم میره خداوند خودش میفهمه که چی میکنه میگه پاچا را گذا میدن گذا را پاچا میسازه خلاص او کار خداوند است تو که به میدلتون بچه بگیری خداوند برای تو کدام چیزی بته خدا نکنه او رو دلنگه دقیقا میگم بدیل خودم گرفتم میگم خودم کردیم شما را چیزی نمیگم که شما کردیم آدم از اولاد خودی قصه من میگم من با خاطر شما شوال نمیکنم نمیگیرم که شما این خانه تا نمیمون شما رو شما گرفتین که برو نمره بگی ما میفهم از خاطر ما میگم خیلی زندگی تو خراب نشه بچه نمیشه چور زندگی من خراب شد خصوصا کلان شد پخته شد مردم صد گپ میزنن خیر است یک سر زده بودیم ما مشکل ندارم که تو مادرم که تو پدر جان مشکل نداره حال چی ضرورت است که بری ما بیازه تنها خیر است اونجا ممی عبیدم چندین بار یاد کرده بوده وقت پدر عبید رفته بوده چرا سمیرا نمیایه چرا از ما زرده است کدام گپ دیگه است که نمیایه برم که امام کلان از بیچاره خیر اونا اینجا به زندگی کنه دیگه چی گپ است خب دیگه حال خانه گرفتن نمیشه دیگه چه خانه گرفتن یا دموج زندگی میکنن تا خانه سابق نه اونا خانه خدا نستن خانه ما بودن نه چند وقت را حال پس خانه خودشان رفتن چقدر کارهای خانه پیش رفتن جور شده نشده دیگه خبر ندارم ایش پرسان نکرده خواهی جای رفتن هم میتونی یکی خلاص ما تر نمیمانم کجای بری نه خیر است بوری میگه دفعه گفتم هم کلانتر است بیچاره گپ من قبول نمیکنی نیش تو نمیکنم گپ من مهم نیست خیلی نمیجا باش میگم ری پدر جانم گپ میزنم گپ مرد زمین نمیمانه خب میگه دلت اینجا میباشی اونجا من گفتم میگه اونجا بریم خیر است برای یک روز درست
نه باش هیچ جای نرو. که وام بعد از کلان است اگه بسانم میمانی کرده بوده او گپش جداست که میمانی برو ولی از اینجا به بخی نره همینجا باشیم زندگی خب ببینیم دیگه در تصمیم ما چی میشه آرزو جان. پدر جان چی میگه؟ نمیفهم باش که شده گپ بزنم چی میگم. ما برم خیلی خب میمانی که رفتی برو میرم لبسرین تمام جوان آی میگی دفعه این کارت است؟ نه اما تو یک دفعه ما تو زمین دست زده خیره اگه استفاده میکنی نه نه تشکر ما برم این کلمه رو باید گپ بزنم استفاده کن. تشکر. ای خدایی بیچارم یک سر ماند 1000 سودا. خب حق داره دیگه ذوقای سن کلان تا سن ازی فرق میکنه چیزی که خوش داره خودم خوش نداره. خب مجبور است که از اقل از زندگی که داشت از غریبی که داشت نجات یافت. خیر به مرور زمان یا عقل سر جاش میه سر خود از زندگی خم میکنه چی بگویم شما. ای توبه باز ما رو چیز نرفتی برم یک وقت یک گپ در بین ازی و پدر آرزو جان کشیدگی شد. ما خود چیزی نگفتین. او پدر آرزو نمان یک روز تونن گفت که بگی آمده بودم خانیم و کالای از این مال بویک میتن. آفرین. دیگه بس خلاص دیگه. یادت آمد. اونم را میگه که من میگفتن گوبوی میتی خانش میرفتم. کالای گوبوی میته سر کلیت گوبوی میته. خود دیگه هر کس باشه خفا میشه. آله خب من نگفتیم که من گفته باشم. خونمو گفت وامو بی غیرت رای خدا گرفت رفت. اینمی کی ندیدی و اینمی جنجال سیادیلی را انداخت در پین. او خود رفت و خود میگه حالا نیست خاله تو برو فصل کن. حالا تو برو کی نر از بین ببر. باز میرم مادر. چی وقت؟ میرم خدا گفتی اگه تا یک ذره هوا رو خوب کنم میخیزم میرم. مادر گرمی رو نمیبینی؟ همی برای نفس آدم. بابا گرمی نبود که آمدم. خب خوب کردی. تو از من که پیر هستی. نه مادر چون گرمی رو با نمی خانه پیشتر تو چطور بکنم زبان میگی من تنها هستم من چطور کنم. آلی کم است اگر پیشت کتا سوتا لکنده را نگاه کردی بانای خلاص. اینال دلم جمع شد اینال کیا من. اینال میگم ماما میال رو میگم بخیر. شکر کالای دختر ما سینمی چیز آمده اینم داماد ما سنج باز یک روزه که میخوام. اون گفتم تو میگی تناسم. میرم یک روز خانه خور میرم دیگه کدام گپ نیست مادر. ببین آفرین. اینا خوب کردی که نصیحت من در گوش کردی همینطور که بخیر یک گذر بیا. میرم تو بخیر برو یک کره جوش میاری چای میاری یا چی میاری بیار بر مکمل. خب میخوریم مادر. بخیر بچیم. خب ما بخورم دل من در آرام میگیره. دختر ساده پاده من. ما صبح چای نخوردیم. نخوردن. هیچ دخواد سرخون پدر مادر کلان نشد. من خدا آدم میشرمونه دیگه کسی جای نمیبرمش گمش دیگه نبره. کالا بود میگه مش نمونه خروار رو نمور ببینم میگه بیادر کلانشون مادرشون کل شد متی بس ببند. نه باز خاطر مشناسه نمونه خروار چی؟ باز است. خب میفهمه که فدی ما کمک ور ساده پتانک از دیگه. باز ما باید ما 2 کیلو پنیر بازار باز داخل داخل. نخورم. این پایین خاله لاس که خور شکمش ماشین پوندی چی رقم تشناب بتون کجاست دستشویتون کجاست می دو 4 تا تشناب میپول کم داشت پس خانهشون دستشوی گفته اونمو عادت از استنه نه هر جای برو یک کار چی کنه دیگه. راست میگی. یک باره صدا پتق گفته بلند بیا خورد. بیخی مرش هموندم اونجا بچه شوخ به دست زندگیم ندیدم که موضوع بعدی قمه خود مذاق قایم میکرد تو مذاق قایم میکرد و میگه بان خوب بچه است خوشو میای خوب خوش اخلاق بچه است بچم اجتماعی است اگه چطور چیکار ما هم چیز نمیتونیم تو خورده برو خب یا خیر باشه مشکل. تو دیده بچه رو زبایده فقط ندیدی؟ اگه دیده خانه بعد از همین. بعد خود زیاد بعد از راست میگی نشده کاری که از هم چشمی بازی نکن. فردین من چشمی بازی نکردم آقا علمی سیکو اخلاقش سیکو رفتارش سیکو امی حرکاتش سیکو آدم یک جای میشینه ما کدام بیگانه نبودیم کدام از کدام قوم دیگه آمده باشیم از یا خودکاری کنیم. تو میفهمی یا مادرم دو پیچه سفید خود تو را خوش کرد حرکاتش خوش کرد کل چیز خوش کرد تو خوش نکردی؟ بازم این گزاره کنم کتازم بیازو گزاره میکنه اجمال گزاره میکنه مادرم گزاره میکنه مریم هم گزاره میکنه. چیز من برات بگم خفه نشوی ما که دیدم او دخترم دماغ جرت فرتی اینجا بیا همین مزو بتر و از همین بتر خب هنوز خب ساعت کل ماتیر
دیگه دفعه تو رو نمیبرم. خب تو خوش نکردی جای تو مریم هم میبرم کنم مریم یا دفعه ببینم خوش کنم. من از این نگفتم که من برم یا نرم. من فقط به خاطر از این گفتم که یعنی صبر روز باز نشود کدام گپ در خانه شود باز خاکم در سر خود بزنین ایچس. حالا فهمیدم سو ام پنیرک بخیل برات نرسید. حالا پشت گپ زده برو. خب دیگه دفعه من مریم هم میبرم تو رو نمیبرم. تو گونم رو میبرم خوش کنم. خوش هستم خوش باشین باز ما ببینم که کلاه رنگارنگ براتون شام میته یا نمیته. همین مردم خوب مردم است. همین مردم اصیل مردم است. پیسه دار هستن، خانه دار هستن، جای دار هستن. چیزش پیسه‌ش هم کار نداره. کلام غریب بیچاره بدم که تا پشت کوچه پیسه داره پکرای موتر تنه. پیسه کسی خوشبخت نمیکنه. من هیچ امر پیسه رو سینه نمیکنم. ای خدایا چیکارم من؟ پیسه داشته باشن اول خیش ندارم داشته باشن ما پیسه‌ش کار ندارم. حالا من نمیگم که تو کار داری نداری بچه من یعنی زندگیت هم میخوایم که زندگیت خوشبخت میشی جان مادر گل مادر خوشبخت میشید که زهر تو دیگه زیاد نگو برو کشو کردن نیست خودت شوی کن. مخشی کردنی نیست ما قبل رضا این تو مردم بد میگه چی من 100 سال نخونه شدم که مردم بد بگه. حالا مردم بگوی نگوی در قصیش نیستم بچه من مردم خوب است من از یک فایده نمیشه بچه هر چقدر خوبم که باشه مادر. کس زمانت کردن نمیتونه که من آدم خوب است. از خوبیشان بود که پیش ما آمد. خوبی ما را دید، خوبی خودش را دیدیم که ماشاءالله هستم. اگر من خوبی از او را نمیدیدم من کدام کت از او شیشت برخواست نمیداستم شما خودم مردم خوب میبینین مادر جان. کی بوده که شما تا بد گفته باشن یا بد بوده باشه از نظر شما؟ نمیکنم. بازم گفتم ما بهترین آدم دنیا انسانای خیلی خوب انسانای با نزاکت انسانای یعنی نزوها کرده دیگه آدم خوب در دنیا پیدا نمیشه مگم من اونو خوش ندارم نمیگیرم گفتنی هم نیستم مادر جان بانن دیگه مرا بخیر از این خانه از این زندگی از این کل چیز مرا خسته کردین خب مجبور ما بس پیشتن فرار کنیم یک طرف برم خود بکشم. خدا نکنه بچه لگانگیر ظالم گفتی چی کنم نمیدونم چون کنم چی بگویم میشه یال ماشم چرا رقم نشه قبل نه برو آخر میره بشنا بخیر خانه اون جور شدن است که جور شد خانه پس بخیر در خانه خود میره. حالا ما که سالا در خانه خورم نمیمونیم. سیست من میرم از اینجا من هم خانه خورد نمیرم پیش زوفار زادید خود زیر دست از من نمیشینم من میرم خانه پدرم. خیر هستم بیاز دیر میشه پدرم هم ندیدیم پیش دخترم هم داشتیم. خیر اگه اونجا میری خب تا خیر باز جور میشه میره گفتم تو برم یک دفعه خانه پدرم برم اونجا برم میشه که پشت اون دخترکم دقه آورده. خب خانه پدرت میری؟ برو اونجا آرزو. دیگه مادرتم بگو که ترکوی بچم کجا بود ندیدمشانه. سر دخترت کار نکنه چی مردم نگاه کنید در 4 تا بخانه. آل دختر من دامادم است پدرشم است و زنشم است. در کدام خانه می‌نوازی است؟ ما اگر بودی تنهاییت میگی خود تنهاستم از بدی تنهاییم یکی دیگه پدرشم دی سفید آدم زنشم از جوان گفتم کجا بره گفتم کم وقتا بیا نمیشه تا خانهشان آباد میشه میترسید تنهایی شما کم درک کنین دیگه خدا نگوین که بگی هم ناراحتی من درد من باید با تو نگذارم مهم باشه. تازه چرا ناراحت میشه دیگه موری خانه خوشبخت میشه چرا ناراحت میشه دیگه تازه دل آدم نباشه و بخت که خوش نداشته باشی پس دلت نباشه و بخت چی کنی؟ آدمو جور میایدم خانه بیایه؟ چرا جور نمیایه؟ من بدنگیش به من مهم نیست که اخلاقش به من مهمه بسیار دختر خوب دختره که اخلاقی است. بد اخلاق است؟ نیست بچه این بد اخلاق بود دختره که دیگه بود خوارزادیش نه دختر خالیش میشه. و گفتم مک پرسان که گفت من ایمان هستم.